دوستا و قمای گل سلام. امروز موضوع از ما است یک اسکیل دیولپمنت است که مور گفته میتونه یک نو اسکیل است، اگرچه نو نیست، مثلا که است حصه فطرت انسان بوده، لیکن از خاطر زی نو تکنولوژی والا دیولپمنت که شده ای د عنوان یک کلانترین مسئله در پوره دنیا شده، برای پوره جامعه شده و برای زی که است جامعه آزره که است تمام زیاد متضرر از خاطر زی که است که خودشم خبر استن که مو یکو خاص سختار که است نداره جامعه مو که است آلریدی ولنریبل است، بس امزو خاطر که است ضرر ازی د جامعه آزره که است بسیار زیاد است و امزو خاطر ما میخوایم شمور اتنشن است شمور که است مقصد امروز نه ویدیو می است که ما شما خبر استین درباره مسئله خبر استین، درباره حل خبر استین. ما صرف شمور یک ریمایندر میدم، صرف شمور که است میخوایم اتنشن از شمور که است یا توجه شمور که است طرف ازی مبذول کنم. او اسکیل چیز است، او اسکیل ای است که در دوری از مو که است اولتای ریزه، خاص طور پر اولتایی که در زی تما که است در دنیا ما یا اونایی که مثلا که است یک چند سال هستن، اینا که است زیاتر در معرضی ازی خطر وجود داره. شاید او خطر را که است امروز شما که است محسوس نکنین، لیکن آثار ازی که است آینده شاید دمونی 15 سال یا 20 سال آینده که است آثار ازی، آثار مخرب ازی که است شما بسیار در شدت که است محسوس کنین. و همزو خاطر ما که است امروز که است شما را یک ریمایندر میدم، خاص طور پر اگر شما گو ای کوابه هستین، شما تیچرز هستین یا شما گو خوار براری کلان هستین یا شما ما خاله گو کس هستین که مطلب تعلقات شما که است قد اولتای ریزه است، اگرچه مطلب کلانا هم ازی مثلا که است اثر انداز میشه، لیکن کلانا چرکی میچور است، ما آلریدی مثلا کسی لایف خور که است گرفته، مطلب یک سلف کنترل که است منیز مکافی زیاد است. بس امزی خاطر اولتای ریزه که دزی چیزا که است مایه ای که است اینا بسیار معرض خطر است. بیل ما برای شما که است ایتر که است اکسپلین کن، بیل ما از یک تجربه از خود که است بگم. که شاید 2 سال 3 سال پیش بود، ما برای اول دفعه امی تیک توک را که مردم که است دربارهش کلو گفتگو که مشد، خاص طور پر منی سیاسی محفل امریکا خود خبری که مرکزی جنگی تقابل امریکا و ما جنگ لفظ شاید صحیح نباشه، تقابل ما بین امریکا و چین که شد، هم تیک توک که است کلو درباره ذکر شد. بس ما مطلب کیوریس شدم که یار مردم که است قصد درباره که است گپ میزنه، بیا که است ما دفعه اینستال کنم ایر که است ما توغم کنم، خاص طور پر کی منی کوورکرز دیگه مثلا تو دیگه جایی که تو کار نه همکارای هم تو میگن که یار اونم که یار موبایل تیک توک است شاپینگ مون یا موبایل زی تیک توک ایر شنیدی یا اور شنیدی ایر شنیدی. خب ما مطلب کیوریس شدم یال که ما بله فون از خود که مو اپ شر دانلود کردم اینستال کردم، یال کی لاگین که بوشم تون کی یک ویدیو از پشت دیگه ویدیو، یک ویدیو از پشت دیگه ویدیو، ما ایران چت کی مثلا که است ما رو او قدر اوورولم کی کت که ما شاید یقین شم نه ما شاید دمنی دامینیت که است اور که است واپس دیلیت کردم. گفتم یار این خمر مطلب پورا روز از مر که است میگری ما مطلب که است نمیتونم این قص که مثلا که است این قدر تیزی که مثلا تو درو نو کانتنت بلی کانتنت بغیر از اینکه سوایپ کنی خود نیکست که است یه قص کلو که است تو درو ریکامندیشنز که تو درو میده برای از ما که است او اوورولمینگ بود. لیکن ما طورم کی دیگه که است کمفورتبلی که است نه صرف که است یوز مونه بلکه علما که است درو ایر میشنم که مطلب اولتای ریزه البته شما خودشم خبر هستین که نه صرف تیک توک مطلب که کامیاب شد، در بنیاد ازو که است اینستاگرام هم که است امزوال که است شورت والا که است ویدیو دارم مختصر که است کی بزیالی کرده، یوتیوب هم که است یوتیوب شورت داره همون مختصر والا که است ویدیو داره دیگه، شاید بلی فیسبوک هم که است امزوال که است درو جاری نچر کی یک نو میډیم است، یک چیز است که پاپولر است دیگه. امزو خاطر یال مگه اولتای ریزه امو قدر که فر مثال ما خبر نه که مطلب دیوریشن از 1 منیت است یا 2 منیت است، خلاصه از چند منیت خو زیاد نموره ویدیو است، از بس که مطلب شورت ویدیو است دیگه. برای امزو که است دیگه مگه اولتای ریزه که است د زور لیول رسیده که یار مو 1 منیت یا 2 منیت یا 3 منیت والا ویدیو رم که است پورا تو هم نه بلکه مو تر بله ناخون شم تر خالی سوایپ کدره سوایپ نیکست که است
بس مطلب که است یک چند سال پیش که است در نظر از ما که است 2015 2016 که است شما سرچ میتونین مایکروسافت مطلب در کانادا که ریسرچ کرده در بنیاد ریسرچ خونه گفته دیاره در 2000 که است اتنشن اسپین انسان که است مو کی مطلب تو توجه داده میتونه دورانیه که مطلب تو توجه داده میتونه ولی یک چیز که است او که است 12 سکند بوده لیکن یال که است او که است کم شده در 8 سکند که است رسیده 12 سکند تو توخ تا 8 سکند تو توخ 8 سکند چیز دیگه 1 2 3 4 5 6 7 8 سکند شد که دیگه توخ مطلب اتنشن اسپین که است یا دورانی که تو توجه میدی او که است از 12 سکند تا 8 سکند است. البته ما ایرم گبرم که است ما در ادامه زو که است بگم که بی بی سی مثلا که است زوات مطلب اینوستیگیت کرده زوات گفته دیاره گو اوییدنس که است در بنیاد زینی است لیکن شما خود شما که است ما مطلب یک ماس خاطر ذکر کردم که مطلب شما نگین که یاری واقعی گو ساینسی مثلا که است ریسرچ است یا فرض مثال واقعا که است انسان است خلاصه یک ایریا است که مطلب مردم که است کانفلیکتینگ ویوز در بعضی مگه واقعا که است اتنشن اسپین از مو که است از 12 تا 8 سکند رسیده دیگه که است مطلب مگه نه یک است او ترنی است. بهرحال دیگه مطلب دیپند که مطلب شما کدام طرف آیل هستین شما میتونین سپورت کن 8 منت سکند والا که است شما بگین نه یک است قصد صحیح نیست. بهرحال لیکن شما یک چیز ابزرو کنین که بچه که است می سوایپ که مونه امی که است کافی یک گرد ورق شما منی ولاتای ریزه که است چه زمانین خاص طور پر بچه‌ای که در پیش دیش که است فون است ای که است بسیار مخرب اثرات از که است خاص طور پر دمنی سی فیلد که مطلب ما در نظر از ما مطلب خود برای هر فیلد که است متاثر میشه شخصیت خود از انسان که است از بلیش متاثر میشه لیکن ما شمار که است صرف منی سی فیلد که مطلب ما کلو از ترس مخورم که مطلب میتونه برای معاشره از که است اثرات از مخرب تر باشه نسبت دیگه معاشره که است یک از تمام کٹه ایریه که مطلب از کلو ترس مخورمو که است فیملی است خود چم خبر استن که فیملی که مطلب تو که جور منی ازو که است تو برای ازو که است تو باید که است پین لیول است تو که است بسیار زیاد باشه مثلا پین تالرنس لیول است تو که است زیاد باشه یعنی درد که است تو زیاد منی ازو چیزا کنی چر کی منی فیملی خود چم خبر استن که مطلب نفسیاتی دیگه مطلب نفسیاتی چیزا باز ایموشن منی ازو که است کلان بایندینگ فورس منی ازو ایموشن است جذبات است دیگه خود اون چم خبر استن و منی فیملی که است جذبات است کلو هارت میشه و جذبات که است هارت شدوی جذبات که است تعلق است قد پین تو فیزیکال پین که است تو محسوس منی ازو که است بازمزو خاطر برای ازی که مثلا تو فیملیا استیبل باشه یا مطلب فیملی باشه یا مثلا که است چیزام نه چای که دختر باشه چای که بچه‌مونه که اونایی که بعد وقت فیملی میشه او باید که است پین تالرنس ازو که است بسیار که است زیاد باشه او زمان تو میتونه که است فیملیا استیبل شونه و فیملیا که است زنده ببونه و ثابت ببونه چرا که منی ازو خود چه خبر استن که منی فیملیا کانفلیکت کلوم شه و خود چه خبر استن بایند ازو که است دبل جذبات است دبل ایموشنز است بس مردم گوتم تو گو مزاق گو کس دستو بد میلگه گو کس خنده گو کس بد میلگه گو کس گو گپش کس بد میلگه گو رفتارش کس بد میلگه گو کارش کس بد میلگه فیملیا خود چه خبر دیگه بس او زمان منی ازی که تو باید دیگه پیل تالرنس اگر زیاد نبود تو فیملی میدان میشه دیگه خود چه خبر جنگ میشه فساد میشه و کانفلیکت ریزولوشن هم که است برای که مثلا تو منی فیملیا که جنگ و فسادایش که میشه یا فرض مثال هر اختلاف که میشه او زمان تو باید کانفلیکت ریزولوشن دیگه بس برای زو که تو توجه میخوای دیگه نه خو مثلا که نه تمام از نه که دایرکت چیز قد تعلق داره دیگه این تعلق از قد سوایپینگ چیز است این سوایپ که تو درو منی مغز تو که است تو درو ریوارد میده در صورت دوپامین که است بزور تو درو میگه مسلسل تو باید دوپامین دده بوره امی که مسلسل تو مسلسل درو سوایپ کدام نمی که انسان درو طرفی شورت چیزان بازو مطلب شسته که یگو چیز که کم بورینگ باشه یگو چیز که مثلا منی زو کم درد باشه دیگه اونو برداشت کست از منی اولتا کست کم میشه بازمزو خاطر دیگه برای فیوچر برای نه کست چیز میشه برای فیوچر کست اونام گیار ما مثلا ما اگر دختر باشه که مثلا خد بچه که مثلا عرسی کده باشه و میگه مره اینی گپ گفت ما مطلب تالرنت نمیتونم دیگه و پین لیولش که مطلب شورت شونه باز نه برداشت نمیتونه باز
اونا کست چیکار نمیکنه یار مازی کده کی قدزی بچه گبتیم یا دختر میگه ما قدزی بچه میگه ما قدزی دختر کست گبتیم مطلب قز شویخ یا مطلب قز زنخ مثلا ما کست گبتیم یا مثلا کست کلون کن میگه یارخ مطلب اینج پینفول دیگه بس او کست توجهش چیکار میشه که واپس مور طرف چیز کست بوره مثلا کست طرفی چت باتسی فر مثال کست طرف ای آی بور دیگه نال مثلا کسته او طرف برایش مور کمفورتینگ باشه مطلب او طرف که زیادتر فیور کنه یا د فیوچر د آینده که مثلا کسته روباتس کی باید بس اینا کسته د نظر از ما شرع رفتاری میده شدوی فامیلیا بسیار کسته زیاد میشه فامیلیا کسته سایزایش ریزش دموره و رفتاری زی که مطلب بریک شنه فامیلیا کسته منیزو کسته زیادتر میشه اگر موچ کار نکده که کار زمیالی متوجه نده کیاری کسته توجه اتنشن اسپین یا مطلب دورانی توجه کی منی اولاد تاسته دایرکت تعلق تر قد چه خز لیولی که مثلا کستو بلیزو پین تالرنس میتونه و یک است برای خانواده ها بسیار بسیار کسته اهم است اگر شما میخواین که اولادای شما وقتی که جوان شده اونا کسته کامیاب خاندانا داشته باشن خاندان جور کنه خاندانش کسته تشکیل شونه و کامیاب خاندانا داشته باشه از یال کسته باید شما کسته بلیزی توجه بدین که مثلا کسته اتنشن را در عنوان یک اسکیل در عنوان یک هنر کسته شما کسته بچه یاد بدین که یار تو تست کنی که مطلب اتنشن اسپین بچه‌شم کسته چی قزسته چی قز کسته ور چی زمان ما برایش کسته اکشن مثالا کسته از پرسنل لایف کسته میدم کسته در نظر از مو شاید اونا کسته برای شما کسته کم مثلا کسته ما نمیگم شما خبر نیستین مطلب شما کم و طرف توجه شما مزید موضوع کن خود دوم نفیل که مطلب ما که مطلب درباره زو زیاد چیزام شم او کسته تعلیم است ایژوکیشن است خودم خبر استین منی میدان تعلیم خاص طور پر مثال خو منی اسکول تو که ریزه است خود تو کم کنترل است یه وقتی که تو د کالج موری وقتی که تو د یونیورسيټي موری تو فری دیگه تو آزادی تو زمان تو میگه تو ادلت هستی تو خود یا مرتکه یا خاتو جوړ شدی دختری خاتوی بچه است تو مرتکه جوړ شدی دیگه تو ادلت هستی تو مثلا کست یک بالغ انسان هستی تو زوات تو آزاد هستی تو ازوات کالج پروفسور ای تو یا یونیورسيټي پروفسور ای تو ریج وقت زور نمیزنه که یار بر تو نیر بخانی نیر مکمل کو تو خالی میگه یک ریزه لکچر میده از بعد میگه خو اینی نیچ زار بور بخن اینی نیچ زار خود تو بور پیدا کو بس تو تست میگیره بس تو کویز میگیره مثلا کستی اتر پروژکت میده بس برای تمام از نکست تو فول دیپ اتنشن کست تو د کار داری دیپ بس امزو خاطر کست تو باید کست ای که انسان کست درو بار بار که سوایپ کی مونه نه مثلا کمی که مطلب تو اسکرول نه از یک دنه ویدیو د دیگه ویدیو از یک ویدیو د دیگه ویدیو از یک منٹ دو منٹ زیاد کسته تو اتنشن دادن میتونی مثلا تو ویدیوایی که مثلا یک گنټه است دو گنټه است یا پادکاست ای که چن گنټه است یا که مطلب سیریز پورا درته اونار کسته مثلا کسته تو غونه میتونی بس اینا خو برایستو کسته ایشوم شه چرک مثلا تو وقتی که دمنه چیزا که موریال خو مثلا تایپی کالج ای یونیورسيټي کی تو موری لیکچر خو چینج شدن پروفسور کسته تو مگه خو ما تر 45 منٹ فرم سال تر پڑھاو کدم یا فرم سال باز وقت چن گنټه والا لیکچر زمسته خو بزیال تر مگه تو مو کسته اینی سی شرکت موبایل زوم موری آنلاین کسته چن گنټه یا فر مثال اینی سی شرکت ما من کلاس کدام شمو کسته رفتنین اینی ویدیو ار کسته شمو کسته تو کدن لینک ای ویدیو کسته شمو می د بور تو کنار ویدیو کسته 45 منٹ یا کنیم گنټه 2 گنټه یا فر مثال کسته شمو بلې سافټویر ای کسته کی موبرا کی فر مثال او کسته تور انټریکټیو بوکس درا کی فر مثال بلې یک ویدیو مسته بریشی مستن کسته یک ایمیج مسته بزون کسته کویزم کسته د بلې خودم زو چیزا کسته داره ام خودم زو مثلا تو یک استادی متریال که میده هم بلش تکست است هم فرام سال بلش ویدیو است هم بلش کسته کویز است هم بلش کسته اینتراکتیو والا کسته پیکچرز است دیگه او کسته تو باید تمامی زنار کسته بخانی کویز حل کنی ویدیو توخ کنی د بنیاد سوالا حل کنی دیگه اور کسته تو منی یک وقت تور کسته 20 پیج است هر پیج فول لنگت یک پیج کتاب نیه که مثلا کسته تور بگه بله A4 کسته او پرینت شده باشه او خو پیجی وبسایت دیگه پیج از نه کسته اون لینک تور چن گنټه تو کسته مسلسل باید کسته بیشتری غور کنی چیزا کنی تاکه تو بهتنه متریال کسته ابزار کنی ما د عنوان مثال میدم کسته مطلب کاسته کالج کسته تر منیزی چیزا شده بزی بچای که مثلا کسته مگیار مو بله 1 منٹ 2 منٹ کسته 3 منٹ اتنشن نمیتنی خو زو برای زو کسته بسیار کسته دقت
فقط کیار ما کس بورم گھنٹا کس ما پیش کمپیوٹر کس بشنم یک ہی بورینگ ٹاپک کس ور کس ما کس بشنم بیخان مخ مطلب پینفول دیگه برایش کس بسیار کس بریزو استرگل نم زمزو خاطر منی ایژوکیشن هم کست یا فر مثال گوش شمور کست پروژکت ها میده خوال پروژکت مثلا کست که یک مسئله تو بر مسئله کست تو حل کنی برای کست تو باید فول دیپ ریسرچ کنی ڈیپ تhinking کنی کست از انواع و اقسام متریال کست تو بگیری بخانی بزوات تو نار بشن لکایی کنی بزوات تو بگیری ریفاین کنی همستن تو ڈیزائن کنی یا چیزا کنی تھاٹ خور کست تو ارگنائز کنی تمامیز نہ کست اٹینشن میخوای بس همزی خاطر وقت کی بچائی کی مثلا کسته کالج ڈگری داره یا فر مثال کسته یونیورسیتی ڈگری داره وقت کی اونا د کمپنیا مورا کمپنیاز یا خو نالج چر خو توغمونه بس لیکن او ڈگری شرم کسته توغمونه ڈگری مثلا کسته یک کمپنی داره چیز نشوم ده صرف نشو نمیده که مثلا کسته نی علم داره مثلا یعنی چیز یاد داره او د باری شخصیت ترم توغمن چر کی برای کمپنیا کی اون او صرف د مطلب علم والا خصیه مگه تو علم شر داره ٹھیک است لیکن اون شخصیت هم میخواد نه چر کی مثلا اون کمپنیا کی اون میخواد ران کنه منیزو انواع و اقسام آدم است کار انواع و اقسام کستمرا کست اون روی درو میشه بس تو انواع و اقسام مسائل شکار میشه بزو مگه خو این مسائل تو حل کدنی نسبری زو مسائل خو تو باید شاید کسته 12 گنٹه کسته بیشنی چیزا کنی خونه مطلب اون چی کسته شخصیت دستور د تست میره دیگه تو اندر رش کسته اندر مطلب کسته د یک وقت کسته تو اندر پرشر کسته تو بخوای کار کنی نه خیسی شخصیت دیگه بزو کالج ڈگری کسته تو شخصیت تو نشوم ده که یار اینی انسان کسته 2 سال گرایند کی مثلا دبل کالج بود سختیایی کی مطلب پروژکت ها بودو امتحان ها بودو کویز بودو مثلا کسته لیکچر ها بودو چیزا بود اینار کسته تمام کسته برداشت کرده از منیزی چیز کسته برو بدرشته پس این میتن یک دن خوب کاریگر کسته ثابت شنه این میتن یک چرک برای پروژکت ها قد کلاس والا کسته کار کده بزی میتن قد منی کمپنی که ما دو قد دیگه آدم ها کسته کار کن تو خود برای شخصیت دستو کسته بسیار نشوم ده گر تو فرم سال 2 سال داره اونا اگر تو یار ما 4 سال ڈگری درو یا فرم سال ما 6 سال کالج والا یا یونیورسیتی والا کسته ما کسته هایر ایژوکیشن والا کسته درو هر کدام از نا کسته تور دوباره چیز نشوم تور دوباره شخصیت نشوم نگو تو خنی منی شخصیت انزی کسته صبر است منی شخصیت انزی حوصله است یعنی کسته پرشر کسته برداشت میتن یعنی کسته لانگ اورز برداشت میتن یعنی قد مردما کسته کار میتن پس بچایی کی شورت ترم امی مطلب اٹینشن اسپنش کسته بسیار شورت میشه بس اینی چیزام کسته بریزو کسته مسئله میشه من ایژوکیشن هم کسته بریز نام است و ازو قدم سیمنه ایریا مثلا ایریا کلو مطلب ما نی سه ایریا کسته خل بریشم کسته فوکس من سیمنه ایریا است که او انترپرنورشیپ است مثلا کسته تو میگی یار ما یک نو بیزنس کی شروع کنم خودم خبر استن که یه خوی است که تو بیزنس ایده داشته باشی اما دو خو خودم خبر استن که بسیار کسته چیز است بس تو میخوای یارو بیزنس ایده کسته تو پروتوتایپینگ کردیم فر مثال تو میخوای ارلی مدل کنی ارلی دیزاین کنی یک بیسیک کسته چیزا کنی تو تست کنی تو بگیری دمنه مارکت توخ کنی که آرامی کسته میچله نمیچله مردم چیز کمپلین چیز نه ونه بزرگ تو باید دوباره کسته فیکس کنی امپروو کنی و منیزی کسته تو سرمایه پیدا کردنی آدم کسته پیدا کردنی نالج کسته تو پیدا کردنی قد حکومت تو ڈیل کردنی قد کسٹمرز تو ڈیل کردنی دیگالی مطلب منیزی یک قد فیلیرز کسته فیلیرز بله فیلیرز و قد سختیا کسته تو بله زو چیزا کردنی تا کی بورو بزنس است تو کسته واقعا کسته کامیاب شینو کسته چیزش نه خود تمام از نه کسته چیز میخوای تو باید فول های پین تالرنس کسته تو داشته باشی لانگ اورز کسته کار بیتنی اندر پرشر کسته تو کار بیتنی قد مردما کسته تو کار بیتنی تنقیدار کسته تو برداشت بیتنی تمام از نه کسته چیز تعلق شسته که تو پین تالرنس دی که پین انسان کسته شورت بود نه مثلا کسته درو مسلسل برین است تو کسته دوپامین خواسته ری دیگه ال برای چیز کسته تو کی نمیتونی 1 منت 2 منت 3 منت ویدیو تو خنی که مطلب یا ولا تای ریزه داره خود شما اندازه دین کی کانسیکوئنسز کسته چیز برای فامیلی برای تعلیم برای روزگار مثلا کسته تمام از این چیزا کسته بسیار کسته اهمیت داره و ازرار که می قسمت ما ویدیو ار کس دو جور کدام تمامی جمی گم کار مو کسته مسائل خود زمان حل میتونه که مثلا مو کسته تیم ورک کنی ده عنوان گروه کسته مبرش کار کنی و یک کلان ترین رکاوٹ می است که مردما کسته تکلیف برداشت کدو کسته کس خوش نمای این کارا کسته تکلیف میخوای نه مثلا کسته درد پین تالرنس کسته میخواد که تو فر مثال کسته بوری مردمار کسته جم کنی قد مردمار گفتگو کنی پیسه بگیری تنقیدای مردمار کسته چیزا کنی بوری گو کنوینس کنی مردمار بله گو ریزا ایدیا کسته تو بشنی ریزه کار کنی تاکه تو ترست ارن کنی
خب تمام از نکسته کار میخواه، وقت میخواه، زحمت میخواه، تنقیدات رو برداشت کدو میخواه، گپ گوش کدو میخواه. اینا رو مطلب همزو خاطر مردم وایت ندیگه. مردم هم گیار تو از من پیسه میخواه بیدی، ما مثلا کم پیسه کسته اینجی دونیت منم دیگه، بس مطلب دیگه ایش ما کسته کار ندارم. اگر مطلب مسئله قومی از ما کسته کم همزی حل میشه، ما مسئله کسته برن کنین دیگه که مطلب تو بگیار ما ذمہ داریش میگیرم، ما چیزانو بزینی کارا کسته نمیتن شونه. یک مطلب جنریشنی او کدام جنریشنی کی جنریشن از موی در ایتر استرگل نه او مو جنریشن استه که مطلب ما خالیش مردارم موگم این حال مثلا ما کسته خودم خبر این خود دور اینترنت است، حال خود تمام فیلم‌ها، تمام میوزیک و تمام انواع و اقسام کتابات را میشه کست اویلیبل، آرتیکل‌ها کست اویلیبل است. حال مطلب اگر مو کست یک بور دوران 90s کست که مو بوری کست پیش از 2000 مو دوران 90s کست مو درو گپ شمیزنی دیگه او زمان بود که فر مثال کست مردما کست فیلم که تو کدو کست دبلی تی وی بله وی سی آر کست تو کت شو خبر نستم جو کیسیت تایپ که مثلا کست که سی دی ام نبودم جو کیسیت کست ریل بود که مطلب د کرایه ملام شد دیگه خودم خبر استن که مثلا کست بچای کی کارم کت پیسه کست کم کست جمع کت بس میگفت خوب بور مو مثلا قسکار کده مثلا کست پوتکی بور کست چندن کیسیت یک 5-6 دانه کیسیت کست میگرید یک دانه وی سی آر کست بیگر یک دانه تی وی کده زو کست کرایه کده کست میورد علی بچا کست شاو فیلم توم کت اینم تا دمی صبر 4 بدن 5 دانه فیلم کی 3 گنٹه کست میچله فیلم ایندر خود خبرم 2.5 گنٹه 3 گنٹه فیلم است دگالی کو 2.5-3 گنٹه والا فیلم ر یک دنم نه 2 دنرم نه 3 دنرم نه روز تیم نه در لیر خونه شاو تا صبر کست بیش کست تو کنو اتنشن اسپین خود تو کن آل تو ولا تای ریزی آل تر بگی تو بور بگی مثلا کست تو کنو تو نه میدونم خود بار تر سوایپ منه دگال مو اونزو نسل بوده یا فر مثال ما خود مداد مسته کی د اسکول از مو کسته نو کتابا کسته مادت بس منیزو کسته زندگی نامه کسته بود. ما خود مداد است که بعض زندگی نامه را کسته مو که صبح کی ششتم که خواندم چشت کی د سختی بال نان خوردی دوباره شتم خواندم شاو تا فول پاس چمات فول سوخت کرده خاو کده صبح گاه فول دوباره کتاب گرفته که بس که ونه اکسایتمنت کی یار ما ختم کنم دیگه چیکارش ما داد مزمست که یک دنه کتابی درباره یک دنه صوفی زندگی نامه یک دنه صوفی که مطلب خودش حکیم بوده، حکیم مطلب که مزمست که طبیب دیگه بابیش طبیب بوده وزو که ما طرف از استوری مون خالیش مون میخوایم بگم که مطلب ما چرا قضیه اینترستید یالو طبیب بوده بس بابیش طبیب بوده بس بچیخ کسته از بابیخ کسته یاد میگیره بس بابیش علمش محدود بوده دیگه بریزی که مگفته یار تو از مکه ده کټه طبیب جوړ شونه بس بچی خو رینه د هندوستان که مثلا کسته تو هندوستان بورونچ کسته کټه طبیب واسطه د اونچ کسته اونجا گو طبیب ایرانی بوده د هندوستان کسته اونجا مور قدزو کسته د شاگردی زو کسته کار یاد گرفتو بزو د دکان زو کسته فرم سال کو دنه زو خانوادہ ایرانی که د اونجا بوده و د دخترش که ما د دکان از نه دکان طبیب کسته که وګو کاکا ماکاش نه جوړ د ما مطلب گاه خاندم سه د منده وزی کسته د اونچ کسته عاشق زی دخترم شه بهر حال خلاصه کسته کافی چیزا مشه و اینا کسته ارسی نه طبیب جوړم شه دختر کسته که اپس میره دختر کسته د گو ناجوری زنش کسته د گو ناجوری کسته ختم بزی هر چی قص کی علم طبابت که از بابی خاطر گرفته د هندوستان گرفته هر چیز که مطلب چیزامونه مثلا کسته طبابت کار نمونه و زنش کسته فوت مونه مطلب زنش کسته چیزا مورا وچر که عاشق شده ده بزن خاطر که زنش فوت نه کسته بریزی بسیار شاک مله طبابت ریلاونه و طرفی دنیای صوفیزم کسته مورا طرفی دنیای عارفانه والا کسته دنیا جوړ مشه مطلب کسته صوفی کسته جوړ مشه باز یک مشهور صوفی کسته بهر حال جوړ مشه ما د یادم نه من د ډیټیلز کسته دیگه الو کتاب کسته د یاد از مستو کافی تک موټک کتاب ما امیر خدای د مست که ما من یک شاید 2 روز یا 3 روز ما د یادم نه د چی قصدیر مطلب ما بسیار کم خواو کدم بسیار کم خوردم تا که کتاب ختم کردم واضحات چرکی ستوری کسته غم انگیز بود اینش کسته بسیار چیزا بود او بلیزم کسته بسیار بد کسته متاثر کرده آل شما دیگه ما از خاطر زوی گبی کتاب را زدم کتابخانی را زدم از خاطر زو کسته مو گبی فیلم را زدم یا ورسل مو برای اگزام که مثلا ما داد مستمات که تیاری کردم مو کسته از خانه برو بله در دشت مرافت کسته میشیسته از پیجی چیزیش است تایتل پیجی گرفته تا آخری پیجی که مطلب منیزو اندکسیزی کتاب ما تا اونجور کسته مو کسته کتاب را میخواندم برای اگزام کسته
خاص طور پر شاو اگزام که دیگه آلی تو قدزو اتنشن که مو اتنشن اسپین از مو که او قدر لنگتی و ده که چند روز میچلیده یا برای فیلم کسته که از سر شاو تو ششته تا صبح رکسته تو فیلم رکسته میشیستی چند فیلم که متوقعه مو وقتی که ما درباره مسائل قومی کسته مو یار نه مو کسته ای کار کسته که برای زی کلو پین میخوای این مطلب تو باید کلو تنقیدار کنی خود خبر کی اگر تو منیزی چیز انداختی باز مردم گیاری گو نو پیداوار کس ذریعه پیداوار پیدا کرده یا فر مثال کسته پیسه مخوره یا فر مثال ای طرفدار ازی و طرفدار ازی خودشون خبر است این مردم از مو کسته کافی مطلب اختلاف و کافی چیزا در دیگه مزو خاطر کس چیزا کسته پیش نمای د ای جنریشن کی موی قدازو اتنشن اسپین لینکتی قدازی دیپ لیولی تینکینگ قدازی دیپ لیولی خاندو قدازی دیپ لیولی ریسرچ خو قد قز حوصله که بریزی میخواد قد قز های پین تالرنس خو وقتی که مو نمیتونی مسائل قومی خو حل کنی مو نمیتونی یک جایی که شونی دیگه تو خود تو خبر است که اونایی که نو جنریشن که سوایپ کس اتنشن اسپین از نه ما نمیگم که 8 سکند است اگر اوناک فرمسال واقعا 8 سکند کس اتنشن اسپین از نباشه آیا شما در نظر شما اونا کس صبح یک جایکی شده کمباین شده اونا کس مشترکه کار بلی حل مسائل کس مونن ما خو مشترکه قومی مسائل خو بیل ما درو ذاتی مسائل از نار کی یعنی تعلیم و فامیلی اینی چیزار کسته بنیادی اینی چیزار کسته ما کسته درو ترس مخورم که نا کسته بریزی چیز میشه پس مطلب در نظر از ما کافی است شما شاید ما شما کنوینس تنیسته باشم میتونم که مطلب شما ما قانع تنیسته باشم که اتنشن یک ایریه که مور کسته باید در عنوان اسکیل کسته سو کنه امیتر که زبان تو یاد میدی مگه زبان کسته یک اسکیله امیتر که تو لکایی مگه لکایی کسته یک اسکیل است امیتر که تو مگه کمیونیکیشن که تو قد مردماش طور خود چه اسکیل است امیتر که تو فر مثال اونار مگر تو کوکینگ یا فر مثال تو کالا یا فر مثال تو قد مردماش طور رفتار نه اینا تمامش کسته سیت اسکیلز است دیگه که مطلب تو یک اولاد کسته یا مثلا کسته یک استودنت کسته تو یاد میدی اتنشن کسته یک اوتر چیز است که باید دمونی اسکولا کسته امفسایز شونه ای که بابا کسته باید ټیچرار بگیار کسته این یک سیت اسکیل است که بچا کسته ضرورت داره تو باید کسته اینا یاد بدی ارلیان مطلب از ریزگی هر چیز چیزام و خود که بابا کسته باید دمونی چیزا کسته چیزاش نه و دمونی خانه کسته باید دبریش یا چیزا کن بچایش کسته اتنشن کسته یاد بده و تست کنه توخ کنه که اتنشن اسپین بچایش کسته چی قضیه است امی دورانی توجه بچایش کسته چی قضیه است و برای زو کسته ما مطلب چندان ایده است که مطلب مانج برایش مگم لیکن اینا کسته اکسکلوسیو نه یعنی مطلب هر چیز کسته دمنی مطلب اینکلوسیو نه یا اکسکلوسیو نه به هر حال مطلب دمنی کسته تمام چیزا کسته شامل نیست مثلا شما میتونین یک بلوک چیزای دیگر تست کنین لیکن ما خالی کسته شما چند ایده کسته در نظر از ما که میتونه برای شما کسته هلپفول باشه یک است که مطلب کسته شما بچار بگین یار کتاب بخونه مطلب دمنی چیزا کسته یک دونه کتاب بیرو تو کنه مثلا کسته یک بچه کسته د یک نشست کسته او چند پیج کتاب کسته میشنه خوانده میتونه دیگه اونور کسته شما باید کسته تست کن و بچه کسته چالش کن دمنی اسکولم کسته باید تیچرها کسته نوزاله کسته چیز داشته باشه خو اینی کتاب است شما کسته بون بخوانیم چقدر دیر تو میتونی بخوانی و چقدر پیج کسته تو میتونی بخوانی تا او زمان که تو کنی که مطلب اتنشن از نکسته از بلیش کسته پاس میشه مثلا کسته یک تایپی پرکتیس است دیگه کسته بچاره خو لانگ پادکاست کسته بشنه کسته گوش کنه در جایزی که مثلا تو بشنی 5 گوش کنه بشنه 1 घंटा 2 घंटा لانگ یوتیوب چیزار کسته بشنه کسته گوش کنه بورینگ چیزار کسته یک مثلا فیلم است فیلم خو بعضم تو من چک مطلب فیلمای ته دیزاین میشه کی فرم سال کسته هر 5 منیت 10 منیت بعد تو یگو اتنشن والا گو چیز خو میره دو گو کانفلیکت است که بزو یرو بلگو مسئله میشه که زو مسئله و کسته چیزا میشه نه دیگه از یک کانفلیکت دیگه کانفلیکت از یک کانفلیکت دیگه کانفلیکت مطلب ورته دیزاین میشه که مطلب اتنشن استور نگاه لیکن کتاب خواندو کمتر مشکل است پادکاست کسته کمتر مشکل است گفتگوی نرمال کسته چیز است دیگه کسته رنگی گاینا وری که مثلا گازمان که از رگو کسته میش نقل میکرد تو بیش گنټه کسته نقلایس خود کسته مثلا کسته تو بوگی نخلای که مثلا کسته چند گنټه است دیگه اینا کسته برای بچا کسته وازی کدام امپورتنت کسته در نظر از ما اسپورتس است بازی است خوش قسمتی مطلب از رگو
توجهش طرف اسپورتس آلریدی است، لیکن یه نوعی نسل دیگه ما خبر نیست مطلب مسئله گراوند هم که است، خاص طور پر مدره که مثلا جای بازی و چیزا که است، لیکن علاوه ازو که است بچار که مثلا که است گاه که مطلب د گلی خو مطلب گراوند و مطلب د بله گلی بازی که لیکن یالو چیزا که است درو چرکی از خاطر سلفون از خاطر چیزا که است کم شده دیگه. اینا مثلا یک وابا که است باید سوپروایز کنه و بچار که است چیزا کنه و टीचरा कस्ता है बच्चा कस्ता इनकरेज करना कि उन्हें कस्ता ग्रुप बाजी करना वो बाजी आई कि मसलन कस्ता ये कम से कम एक आवरली वाला कस्ता दबरेश कस्ता बाशा دیگه اینی چیزا کسته در نظر از ما بسیار بسیار کسته اهم است وضو کدام امپورتنت کسته میموری گیمانه که مثلا کسته در گازمان کسته آزرگو منی کلچر آزرگی خوب بود که مثلا کسته اونا پازلز داشت، مثلا کسته اونا رو دینوان آزرگی کسته مسئله میگفت اونا مثلا گو چیز رو میگفت خو اینر کسته تو بور حل کنو و آزرگو یک بلوک پازلز کسته زبانی د ذهن بود کسته یاد داشتن زبانی کسته وضو میموری دیگه مثلا تینکینگ تو یا میموری تسته اینی چیزا کسته برای بچا کسته در نظر از ما بسیار کسته اهم است. یا فر مثال کسته شعرخوانی است که مثلا کسته شما میگن یار اینی شعر کسته بخوانی، یا فر مثال گو اسکیلی که مطلب یاد گرفتوش کسته کم مشکله، کم کسته تایم کنزیومینگ است. حال شاید منی معاشره ازمو کسته شاید این چیزو قصد طرفدار نداره، خاص طور منی مذهبی چیزا کسته، لیکن منی مغرب کسته یک چیزی که مطلب بچه آدمی گو اینسترومنت کسته تو بجاو کو. فر مثال کسته تو میگی ما گو وایلن کسته یاد میگیری، یا منی معاشره ازمو کسته دمبورا است، یا فر مثال کسته تو یه گو گیتار است، یا فر مثال گو چیز کسته گو میوزیکل اینسترومنت شکو سخت نه، مطلب تو باید یاد بگیری تمام چیزا کنی، لیکن او چیکار میشه که او هلپ منه بچار کسته برای اتنشن چی هر لیول اسکیلز که بدمنی زو یاد گرفتوش چیزا گرفتوش کسته بریزو کسته. و از تمام کټه مسئله کسته ریفلکشن است. مثلا در نظر از ما که مثلا بسیار چیز است که تو بشنیار کسته دیپ تینکینگ کنی برای ریفلکشن. و اگر مثلا کسته شما میگن نه یار مطلب صحیح مثلا مو اتنشن بریز مو اهم است، لیکن تکنولوژی هم کسته بریز مو کسته اهم است. پس اگر شما بچای کسته خوشم دارین که مثلا اون طرف تکنولوژی بوره، در نظر از ما شما باید سوپروایز ولا قد بچای کسته چالش کنین، چالش بدین برای دوری بچای کسته برایش چالنجز کسته بیرین تا که مثلا کسته اونا چیزر کسته استعمال کنه، تکنولوژی رو استعمال کنه. دینوان مثلا کسته ای آی رو استعمال کنه. ما امروز کسته امروز نه ما اکتیویتی از خود خورشم مرقد ای آی میگن. امروز مثلا ما ای آی رو گفتم یار ما میخوایم کسته منی مدیکال فیلد کسته ما میخوایم کسته گو چیز دیزاین کنیم، پس ما میخوایم کسته از ریزه ترین سیمپل ترین چیز کسته دمنی مدیکال کسته ما میخوایم استارت کنیم. سیمپل ترین چیز است بندید است. حال شما خودشم خبر هستین که گو جایت که زخم که موشه تو یک دانه چسب که میگه چسب زخم شما دازرگی میگه نه اون کسته دنج کسته بندید میگه دیگه. حال فرم سال کسته تو که ارمیزنی هم چسب زخم چقدر است؟ چسب زخم ساده ترین مدیکال چیز است دیگه، یک سامانی مدیکال است. مانگو خو تو امیر کسته اگر مو بخوای ری انوینت کنی، مثلا کسته ما برای ای آی چالش دیگه میگم خو تو اگر مو بخوای امیر ری انوینت کنی تو امیر کسته تو چیکار میکنی؟ بس ای آی کسته فر مثال کسته اول نه دفعه میگه خو یالی مثلا کسته بندید که تو منی اسکین وش منی مطلب چیزش کسته کلرش رنگ اسکین وری دیگه، لیکن او یک رنگ اسکین دی. اگر تو کم سیاه باشی، تو کم سفید باشی، کم جلد تو کم سرخ باشه، خود تو از دور کسته معلوم میشه که اینجا زخم است. تمامی است تو پرسان او تو اینجا قط پیپر کٹ کده اینجا است تو چیکار شد تمامی کسته تو میگه. پس یگو چیز باشه نه که مثلا کسته کلرلیس باشه که مثلا تو بل اسکین خودی د قراری کسته نوتیس نشنه. و دوم امی چیزی زور کسته د جایزی که مثلا کسته اون شما خود خبر است نه گاز است دبلی زو گاز الکا دوایی در که دوایی کسته است چیزا نه گو انتی بایوتیکس کسته که رو چیزا نه خود جایزو کسته مو هیدروجل اگر بیندختی هیدروجل هم خود خبر است نه کلیر است بزرگ که مثلا اگر چیزیش مو چسب شم کسته کلیر باشه، هیدروجل شم کسته کلیر باشه بلیزو کسته. بس هیدروجل مقصد دوست که او سافت چیزا نه زخم را کسته تر نگانه بزن البته من هیدروجل کسته تو میتونی گو انتی مایکروبیل کسته منش بینختی دنوان مثال کسته تو سیلور کسته چیزا کسته ریزه پارتیکل سیلور خود خبر انتی بایوتیکس پارتیکل در. یا فر مثال یک قسم شهد است که فر مثال کسته فول براد اسپیکترم کسته انتی بایوتیکس است که تو برای جلد کسته چیزا میتونی بزیالی مطلب تو خو برای الخ مطلب زخم خو
انواع و اقسام زخم است. بعض زخم‌ها که است عمیق است، پس برای تو میتونی لیول کنیم. فرض مثال یک است که شیلو زخم است، تو برای یزی ساده انتی مایکروبیلز است، صحیح است، قد ساده هایدروجل که است. بعنوان مثال تو میخوای یک تایپی زخمی که مثلا کسته کم عمیق باشه و تو کسته لیول 2 یزو کسته بوبری بزمن یزو کسته تو نه صرف کسته تو زخم توخ کنی، بلکه تو برای یزو کسته یک پی ایچ والام کسته چیزا کنی تاکه پی ایچ زخم را کسته توخ کنی، که مطلب تیزابیت زخم را نمونه یزو کسته اندیکیت کنه که د بنیاد از که مثلا که پی ایچ زخم چنج میشه و کسته خود کلر خورم کسته چنج کنه. یا ازو کدام بال لیول کسته تو میتونی من یزو کسته الکترونیکس کسته قچ دی که فرض مثال کسته تو چپ د منش فیت کنی که مثلا کسته برای زخمای که گهره است لانگ ترم است که مثلا کسته تمام زور مانیتور کنه که مثلا کسته چقدر دوام وره، چقدر مثلا کسته اینجی گو چی مثلا اگر زخم تو کسته آو من دازر کی کسته ما زبان ازرگی کسته مگم مطلب بهتن از کلر شی بفهمه که مثلا چی تایپی آو است، چی تایپی مثلا کسته پی ایچ اگر چنج بشه، افر مثال کسته انفکشن اگر منیزو کم زیاد میشه و مطلب سلولی انتی مایکروبیلز که ریلیز منه، مطلب به هر حال اما انوایرمنت کسته قد تو کسته کمیونیکیت کنه. تو مطلب کسته یا نه صرف ور گفت برای که بلکه تو مبر خو یا تو میخوای که پروتوتایپینگ شکسته تو کنی. برای پروتوتایپینگ شکسته تو انواع و اقسام سایز چسب کسته، انواع و اقسام متریال را متریال تو کجا گرفته میتونه، کدام لیر بله کدام لیر کسته تو زده میتونه اور کدام استیج د استیج کسته تو پورا دیتیل کسته برای ازمو کسته د یا فرم سالتون یار ما تی شرت میخوایم کسته دیزاین کنیم. تی شرت چقدر ساده ترین تایپ کالا است که تو میخوای کسته دیزاین کنی، نه تو میگی یار ما میخوایم ری انونت کنیم کسته ما کسته چیز ری انونت کنیم. فرم سال کسته تی شرت مثلا کسته تو چیکار نمیگه خوب مو چیکار میتونی مو متریال کسته میتونی مو مثلا کسته میتونی سمارت تی شرت کسته جور کنی، مو میتونی ترندی تی شرت جور کنی. برای زو کسته نه صرف تو میتونی دیزاین کسته چینج کنی بلکه تو کسته میتونی متریال کسته برای زو کسته چینج کنی. به هر حال مطلب ما خالی نمیخوایم شما کسته قدزی بور کنم، شما مطلب میتونین چالش کنین بچای خور قد امی سیمپل اوریدی آیتمز که مثلا کسته شما درین خوب که بور تو ای آی یوز کنو، لیکن ای آی رو کسته تو یوز کنو که یار می چیزار کسته تو ری انوینت کنی. فرض مثال یک چیزی که تو میگی روزانه تو استعمال منی تو را گو چیز تو بادر منه، گو چیز تو که استعمال منی تو میگی یار ما می چیز کسته خوش نمای می بریزی باید گو چیز چینجز شونه، این مطابق میل مطابق طبیعت ازمنی است. یک گو چیز که مثلا تو را خوش تو مثلا نمای تو میگی ما یک دن بټو درو میگی نه یار منی ازی باید گو چینجز باید این باید بټوی از ما باید اینی فیچرز داشته باشه، اینی چیز داشته باشه. باز اونمو است که تو باید اونور بچر میگه خب بور اینی کست تو ری انوینت کن. یا فرض مثال تو میگی سل فون داره، سل فون از ما کست کاور داره ما خوشم نه این باید کست باید منیز کست مختلف چنج باید ری انوینت کنم کیسی سل فون کست ری انوینت کنه. یا تو میگی ما بوت دارم نه برای بوت از ما باید انتر فیچر ها کست داشته باشه. خو چنج کن ری انوینت کو بوت خو ری انوینت کست چپلی خور کست چالش دیگه بچی بگه خب ری انوینت خود تو پنسیل است گر تو پنسیل خوش نماید بر ری انوینت کو کاپی خور ری انوینت کو بالکل ساده چیزا تاولز خور کسته که تو چیزا منی لانچ باکس خور تو بگر ری دیزاین کو بیک پیک خور کسته تو ری دیزاین کو تو بالکل ساده چیزا ما خو مینار باید تو دبنی اسکول کسته مو باید بچار گر تو ایوری دی آیتمز کی متمود رو استعمال منی تو امر کسته بر ری دیزاین کو چالش بعنوان چالش بون ری دیزاین کن بون رو نو چیزا کسته کنین و بچار بگین کسته اگر شما میگین یار شما گو اکسپرت ندارین گو چیز ماهر ای آی خودش اکسپرت هستن تاول بچا کنین بیشتر پس پشت ای آی بشی ده هلپ ای آی کسته بور ری دیزاین کو ری دیزاین کو و بور کسته پروتوتایپینگ کسته قدگتا جور کو باید قدگتا کسته اول بنیادی چیزا کسته جور کو یا قد کاغذ کسته بنیادی چیزا جور کو اگر دید واقعا یک نو چیز کسته توتالی نو چیز کسته جور نمیتن کامیاب باشه خود تو میتن نور توتال از دل زو کسته بیزنس جور کن. مقصد گبز ماسته کی تربیت و برای تربیت کسته باید کسته سرنو کسته برای از کسته بیشتر سوچ کنی دیپ تینکینگ کسته امی که مثلا علاج ازی سوایپینگ کسته یک خمی است که مثلا مردم گر تور فون اسپیشی بگیری افراد مثال کسته د چیزا استعمال کدونه دی، لیکن در نظر من کسته سولوشن این است که تو با چار چالش کنی یک چیزی که دیپ تینکینگ میخواد دیپ چیزا کسته فوکس میخواد و او کسته پشتکار کسته برایش میخواد و های پین تالرنس کسته برای زو میخواد
دیگه او بچا کسته بیت نخد ای آی کسته سی کسته استعمال کنه. در نظر از ما کسته ضرورت است که ما بنی سکولایخ کنی، مو ضرورت است که در منی خانه‌ایخ کسته مو کنی، و ضرورت است که در منی سوسایتل لیول مثلا چیزایی که در منی سوسایتل لیول کسته ارگنایزیشنز کسته اونا مثلا انتر کامپیتیشنز کسته بایر بگه خو اینال ای آی اینی ایوری دی بیسیک چیزار کسته اینونت کدوشی چالش بس اینی کسته انعامات شی بس بگیره نمایش کنه، مردم کسته توخ کنه، مردم کسته انکریج کنه، که بابا ایدیا بگیره، اسکولا کسته ایدیا بگیره، مردم کسته از ایدیا بگیره. در نظر از ما یک ایریا است که فرض مثال مو بریزی کسته بسیار بسیار زیاد ضرورت یزی داره که مو بریزی توجه بدی. در عنوان یک قوم کسته، در عنوان یک خاندان کسته، در عنوان یک فرد در نظر از ما یک بسیار اهم است که مو اتنشن را کسته در عنوان یک اسکیل بگیری و اور کسته لیول از هر چقدر که دیپ لیولش کسته کوشش کنی که بچه مو بسیار مو ٹینشن اسپینش کسته زیاد زیاد کرده کسته بریزی کسته کده بوری. دوستا کسته ای هم لازمی است که همگیر ما مطلب موضوع مثلا کسته چیزا نکدم تمامی جنبه زیر کسته ما نگفتم برایشم کسته ما صرف میخواستم توجه دلاو نوتیس کسته برایشم کسته باشه که یار گینی ایریا است یا گینی اسکیل است که مول زیادتر دوارش کسته گپ نمیزنی باید کسته باریز کسته گفتگوش نه اگر مو ایگنور کدی کانسیکوینسیز زی کسته دبنی آینده فیملی ها کسته، آینده برای تعلیم اولادها کسته و آینده برای زی که مثلا کسته اونا بور کاروبار جور کنه و بیزنس جور کنه یا مطلب کانفلیکت ریزولوشن کنه یا همکاریار کنه ای چیزار کسته اگر مو یالی طرفش توجه نکدی یقین کو معاشره مو کسته دزی معامله کسته بسیار زیاد تخریبی اثرات کسته از ولی جامعه کسته دبلیزی مای. دوستا اگر شما دزی بابت اگو سجیشن دارین، اگو بهتر ایدیا دارین یا قد از ما اختلاف دارین یا مثلا کسته اعتراض دارین دز ما کسته ضرور برسنین. ما کسته خوشحال میشم اگر روز تیم تو منین روز شم خوش، اگر شاو تیم تو منین شاو شم خوش. یک جان تشکر.